این کاروانسرا جزو معدود کاروانسراهای ایران جانمون به شمار میره که چندین حمام، سرا، تیمچه، شترخوان، راسته، چارسوق، مسجد و آب انبار داره و به نوعی میشه گفته شبیه یک شهر خیلی کوچیکه. این مجموعه 7 تا حیات به نامهای بهشتیان، نگارالسلطنه، سعدالسلطنه، سعدیه، قهرمانی، شترخوان و حیات خدمات داره. میشه گفت یک انسان برای رفاه و زندگی و برطرف کردن همه نیازهاش در اینجا به هر چیزی دسترسی داشته و میتونست یک زندگی خوبی رو حتی توی همین سرای بسیار بزرگ و زیبا داشته باشه. این حیات بزرگ و اصلی کاروانسرای سعدالسلطنه است. در گذشته کاروان‌ها پس از یه سفر طولانی و خسته کننده وقتی به این کاروانسرا می‌رسیدن، بار شترهاشون رو در باراندازها خالی می‌کردن. شترها و اسباشون رو یا به استبل کاروانسرا می‌بردن تا با پرداخت هزینه به استبان تیمار و قشو بشن و یا جلوی حجره توی همین حیات جلوی حجره خودشون به گیره‌های مخصوصی که برای همین کار تعبیه شده بوده می‌بستن چهارپاهاشون رو و بعد یکی از حجره ها رو برای استراحت اجاره می‌کردن تا با نوشیدن آب و چای و خوراک محلی انرژی از دست رفته‌شون رو در یک جای گرم و امن دوباره به دست بیارن. خدا میدونه که چه اتفاقای عجیب و غریبی توی این کاروانسراها افتاده و چه خاطراتی در این کاروانسرا بین آدم‌های مختلف با زبون‌ها و فرهنگ‌های مختلف رد و بدل شده. وسعت این حیات حدود 3000 متر مربعه که 1600 متر مربعش فضای باز و مابقی فضای بسته و نیمه باز محسوب میشه. 32 حجره یک طبقه در 4 طرف این حیات قرار دارن که همشون روی سکوهایی با ارتفاع 1 متر از کف حیات ساخته شدن. زیر سکوها پنجره‌های کوچکی تعبیه شده تا هوا بین سکوها در گردش باشه و از ایجاد رطوبت در حجره‌ها جلوگیری بشه. حجره‌ها از 2 بخش ایوانچه و پستو تشکیل شدن. پستو به فضای کوچک پشت حجره گفته میشه که برای اجناس اضافی به کار میرفته و شبیه به انبارهای امروزیه. ایوانچه‌ها با تزئینات کاشیکاری و سقف رسمی بندی شده خودنمایی میکنن. کاروان‌ها در اون زمان به این حیات می اومدن و از آب شیرین حوض استفاده میکردن. حیات نگارالسلطنه دارای 2 شبستان و 2 انبار بسیار بزرگه. حیات نگارالسلطنه جایی بوده که کاروان‌ها بار خودشون رو در این حیات قرار میدادن و محل رو ترک میکردن. چرا که کسی حق اتراق در این مکان رو نداشت و افراد باید شب رو در مکان دیگه‌ای میگذروندن. این حیات در غرب حیات سعدالسلطنه قرار داره و مساحتش به 1800 متر مربع میرسه. حیات قهرمانی تنها فضای کاروانسراست که راه مستقیم به بیرون از مجموعه نداره. وسعت حیات قهرمانی به 2200 متر مربع میرسه و حجره ها در همکف قرار گرفتن. دور تا دور حیات رو حجره ها در بر گرفتن و انباری هم در گوشه ای از حیات تعبیه شده. یکی دیگه از حیات‌های کاروانسرای سعدالسلطنه حیات شترخوان نام داره که با وسعت 4400 متر مربع محل ورود کاروان‌ها بوده و اگر هوا آفتابی می بود کاروان‌ها بار خودشون رو داخل حیات قرار می‌دادن. از دیگر حیات‌های این کاروانسرا میشه به حیات بهشتیان اشاره کرد که از 2 تالار بزرگ، 2 رواق و 8 حجره تشکیل شده. دور تا دور حیات بهشتیان حجره‌هایی در طبقه همکف وجود داره و آب انباری هم در داخل این حیات به چشم میخوره. این حیات محل اسکان کاروانیان بوده.
اما زیباترین حیات مجموعه صدرالسلطنه حیات سعدی است، چرا که تزئینات بیشتری نسبت به سایر حیات‌ها داره. حیات سعدیه 2900 متر مربع وسعت داره و از 2 ایوان در شمال و جنوب تشکیل شده که مزین به آجرکاری و کاشیکاریه. این بخش دارای ارسی‌های زیباییه که سقفش شامل تزئینات آجرکاری و کاشیکاری به صورت اشکال هندسیه. در ورودی حیات سعدیه چوبیه و از روکش فلزی و گل میخ‌های تزئینی بر روی اون استفاده شده. 10 حجره 2 طبقه در این حیات قرار گرفته و انبار بزرگ ستونداری هم در پشت حجره ها وجود داره. حمام معروف سعدیه هم داخل این حیات قرار گرفته. حمامی که یادآور خاطرات زیادی از گپ و گفت‌ها و تصمیماتیه که بین مردم در حجره‌های این حمام کهن گرفته میشد. حمام سعدیه در حیات سعدیه قرار داره. پس از عبور از در ورودی حمام و چرخش 90 درجه به راهروی 30 متری در زیر حجره‌ها میرسیم. این راهرو در نهایت به سربینه حمام میرسه. یکی دیگه از حمام‌های مجموعه صدرالسلطنه گرمابه رضوی نام داره. این گرمابه در دوره قاجار با وسعتی حدود 1800 متر مربع ساخته شد. هنر خط و خوشنویسی یکی از جذابترین بخش‌های هنر ایران جان ماست و اینجا یعنی قزوین پایتختشه. و یک نکته خیلی جالبی که این هنر داره اینه که در بیشتر سردرها یا بناهای قدیمی مخصوصا زمان صفوی و زمان قاجار از خط و خطاطی روی کاشی‌ها استفاده می‌شده و بخشی جدا ناشدنی از زیبایی‌های معماری ایران جان در مخصوصا قزوین هستش. اما یه نکته جالب اینه که من که الان در کنار مجموعه صدرالسلطنه داشتم قدم می‌زدم با این سردر مواجه شدم که حالا منهای اون هنر خوشنویسی زیبایی که روی کاشی‌ها هستش بالاش نوشته شده گرمابه رضوی. در حقیقت این گرمابه یا این حمام عمرش کهن‌تر از عمر کاروانسرای صدرالسلطنه است و قبل از اینکه اینجا شکل بگیره و اینجا ساخته بشه این حمام ساخته شده بوده برای مردمی که این اطراف زندگی می‌کردن که از این حمام استفاده بکنن. گفته شده یکی از بزرگترین حمام‌های این مجموعه است و خیلی دوست دارم برم توشو ببینم. چقدر باحال و تو در توه. وای اینجا رو خدایا چه حموم جذاب و باحالیه این. فکرش هم نمی‌کردم یه همچین حمومی باشه. فکر می‌کردم حالا خیلی بزرگ نباشه ولی خیلی فضاش بزرگه. چقدر حجره داره. نگاه کن اینا هنوز کاشیکاریاش یه بخشش مونده. حوضو این فکر می‌کنم سنگ مرمره و خیلی هم قدیمیه. این تو احتمالاً آب گرم بوده و ازش برمی داشتن کاسه کاسه یا تاس استفاده میکردن. خدایا وای اینجا رو ببین. خدایا چقدر بزرگه این حموم و چقدر جذابه. فکر کنم اونجا خزینه‌شه. آره احتمالا اینجا خزینه است و اونجا مربوط میشده به سمت جهنم خونه یا گرم خونهش و احتمالا آب اونجا گرم میکردن و از اونجا از اون پایین که حالا تنورش بوده یا اون جهنم خونه و گرم خونهش بوده آب هدایت میکردن تو این حوضچه ها و بعد میامده حالا یا اینجا یا به سمت بیرون میرفته و ازش استفاده میکردن. چیه؟ بیایید اینجا رو نگاه کنید. ریشه یه درخت اومده این تو. باورتون میشه؟ و خب همین ریشه ها امکان داره که بخشی از این حمام رو از بین ببرن و خراب بکنن. در حقیقت بالای حموم و بالای چنین سازه‌هایی نباید هیچ گیاه و هیچ درختی کاشته بشه برای اینکه ریشه های اونها میتونه باعث تخریب بنا بشه. یه فضای باحال هم اینجاست. هر کدوم از این فضاها به یک منظوری استفاده می شده اما من هنوز دقیق نمیدونم که اینجا رو برای چی استفاده می شده و برای چه کاری استفاده می کردن. شاید حاکم نشین یا شاه نشین بوده.
آی چه عطر و بویی تو این حجره مجا پیچیده. عجب جای باحالیه. آقا سلام. سلام بالام جان. حال شما خوبه؟ سلامتی. عزیزی. اینجا کجای رستورانه؟ بله اینجا دیزی سرا. به به دیزی هم دارید؟ بله دم دیزی شما هم گرم. داریم. ببینیم تو چه خبره. چه بوصفای. آقا سلام علیکم. مخلصم. سلام قربان. آقا اجازه هست اینجا بشینم؟ فرما. مخلصم. سلامت باشید. چقدر بوصفای اینجا. خیلی بفرمایید باحاله. آقا. نوش جونتون. ممنونم قربون شما. خیلی بوصفای، خیلی باحاله. کجا داشت بردی شما؟ والا من از تهران اومدم. خب چی عوض قزوین کردی؟ یه قزوین به این زیبایی آدم چرا نیاد؟ پایتخت صفویه ایران. واقعا فوق‌العاده است. اینجا فقط دیزی دارن؟ نه مثل که گوجه تو خونگینام داره. ولی فکر کنم دیزیش اینجا معروفه نه؟ دیزیش خوبه. ایوالا. اوستا یه دیزی هم لطف می‌کنی واسه من؟ ممنونم لطف می‌کنید. دم شما گرم. شما بچه همینجا هستید؟ بله من قزوینی هستید اصالتا؟ بله بله. به به زنده باشید. اسم شریفتون چیه میتونم بپرسم؟ من کریم هستم. آقا کریم. خدا بله. حفظتون بکنه. سلامت باشید. زنده باشید. آقا کریم اینجا حالا تا دیزی بیاره مزاحم نهار خوردن شما که نیستم. حالا شما چند سالتونه؟ من تقریبا 69 سال. 69 سال 70 سال ماشاءالله. خدا بهتون عمر با عزت بده. مثلا هولوش 60 سال پیش و اینجا یادتونه؟ بله کاملا. می اومدید اینجا بله چه حال هوایی بود؟ چه جوری من بود؟ خونمون یه خیابان به اصطلاح پایین‌تر است اینجا خیابان مولوی. بله. من اونجا دنیا اومدم. بعد زمستون اون موقع خیلی سخت بود. برف زیاد بود الحمدلله مثل الان نبود. برف زیاد می آمد. آره لباسام که اینجوری نبود کفش و لباسا این بود ما برای اینکه به اصطلاح یخ نکنیم دبیرستان من سبز میدان بود این بود که من مجبور بودم تو بازار بیام که سرپوشیده باشه که سر باران نخوریم پاتون خیس نشه سرما اذیت نکنه. آره ایوالا. همون سیستم قدیمش بود. دم شما گرم. ممنونم آقا لطف کردید. خیلی ممنونم. همون سیستم قدیمش بود. اکثرا تاجر بودن. کلی فروش بودن. عمده فروش بودن. عمده فروش بودن. الان بله عمده فروش بودن. بله دست شما در نکنه. بعد مثلا تاجر برنج بود. حجره هم اکثرا خالی بود. خلاصه آره زنها خانم‌ها خیلی کم می آمدن. غذا نهار من یخ کرد. بفرمایید با هم بخورید بفرمایید. بعد خانم‌ها خیلی کم می آمدن. بله بیشتر آقایون. آره بعد اینکه باز مثلا درست کردن بازسازی کردن مثلا حالا چه قزوینی‌ها واقعا بعضی‌ها اصلا نیومدن. چون که اصلا مثلا مغازه‌ای نبود که به درد خانم‌ها بخوره. بیشتر آقایان بود. ولی خب زمانی که شما میفرمایید یعنی مثلا هولوش قبل از انقلاب سال 40 و 50 اینجا بله. بیشتر مخروبه بوده. خیلی استفاده نمی‌شد. خیلی مخروبه بود در کل. میگم که چند تا مغازه‌ها بودن که حجره بوده از این حرفا. بازم دم شهرداری اینجا گرم که واقعا اینجا رو یه صفایی داده. خیلی شهرداری که یه طرف اینجا کلا زیر نظر میراث فرهنگیه. میراث فرهنگی شهرداری با هم بازسازی شهرداری اومده اینجا الان خیلی زیبا شده خدا وکیلی. الان نظر خودتون و مردم قزوین چیه؟ خیلی خوب شد. خیلی خوب شد. گردشگری هم فکر کنم زیاد میاد. کم است. مثلا تبلیغات اینا کمه. آره. یعنی کمتر مردم میشناسن. اگه مثلا توی اتوبان میگن آگهی بدن بیلبورد بدن این چیزا بزنن مثلا بقیه با خبرشن بهتره. ان شاء الله. آقا غذا شما سرد نشه. چه ایزی اوف. اینجا رو داشته باش پسر. چه روغنی. روغن دنبه است. این عطر دیزی و دنبه و گوشت گوسفندی که اینجا سالهاست که دیزی فروشی قدیمی این منطقه است. بله. انگار داره از تمام این بندکشی‌های این آجرها و خود آجر و این چوبای این حجره بیرون میزنه و اصلا یه حس خیلی خاطر انگیز خاصی داره با اینکه من تا حالا هیچ وقت اینجا نیومدم ولی حس خیلی خوبی داره. واقعا خوش. جای اونایی که نیستن خالی.
واقعا اینجا شاهکار معماریه و بسیار زیبا و جذابه. ارزشمندترین قسمت صدرالسلطنه چهارسوق کاروانسراشه که با یک گنبد بزرگ که آجرچینی و کاشیکاری شده خیلی زیباتر و جذابتر دیده میشه. سقف چهارسوق به صورت عرقچین ساخته شده و چهار طرف گنبدش 4 تا نیم گنبد با تزیین رسمی بندی وجود داره که فضای چهارسوق رو بزرگتر و دلبازتر نشون میده. داخل فضای گنبد 3 تا کتیبه خیلی جذاب و خوشگل وجود داره که روی کتیبه اولش نوشته سال یا سنه 1312 هجری قمری که میشه گفتش که این سن یا این سالی که نوشته شده به عنوان پایان ساخت کاروانسرا در حقیقت اینجا ثبت شده. روی کتیبه دوم نام معماران اینجا رو داره نشون میده و روی کتیبه سوم نشون میده که نوشته شده سنه یونت ایل، یعنی به زبان فارسی میشه سال اسب که تقریبا به زبان ترکی اینجا دقیقا نوشته شده، چون اون زمان به هر حال قاجار اینجا حکم فرما بودن و از زبان ترکی هم استفاده میشده و این زبان رو بعضی از کاشیکاری ها یا بعضی از جاهایی که نوشته شده از زبان ترکی هم استفاده شده. اما یکی از بخشای جذاب این چهارسوق و این سقف بسیار فوق العاده اش این کاشیکاری های بسیار جذاب و زیباشه. این کاشیکاری ها که بیشترشون از رنگ فیروزه‌ای و لاجوردی استفاده شده و لعابکاری شده در حقیقت نشون دهنده آسمان زیبای ایران جان ماست که این رنگ، یعنی همون رنگ فیروزه‌ای، هم رنگ نماد ایران هستش، نقش فیروزه‌ای و رنگ فیروزه‌ای، و دوم این که نشون دهنده اون معنویت و آسمانی بودن انسانه که تو بخشای زیادی از معماری ما استفاده شده و دوست داشتن که داخل معماری هم به سمت آسمون انگار آدم نگاه میکنه و به اون شکل رنگ‌آمیزی بشه و یه حس معنوی و یک حس بسیار خوب و جذابی رو به کسایی که زیر سقف‌ها بودن القا بکنه. دو راسته مهم و معروف در کاروانسرای صدرالسلطنه وجود داره. راسته وزیر که با 1900 متر مربع بازاریه که از شمال تا جنوب کاروانسرا کشیده شده و اونو به دو بخش نامساوی در شرق و غرب تقسیم کرده. 44 مغازه در این راسته قرار داره که در گذشته کارگاه ریسندگی، بافندگی و بافت پتو بودن. راسته قیصریه هم دالانی مهم و پرکاربرد در کاروانسراست که از شرق کاروانسرا شروع و پس از عبور از چهارسوق تا غرب کاروانسرا کشیده شده و به راسته وزیر ختم میشه. سرای صدرالسلطنه دو موزه مهم هم داره. موزه شاهنامه در حیات نگارالسلطنه و موزه دکتر صالحی در شبستان حیات شترخان. موزه شاهنامه شامل آثار فاخر و بسیار جذابی از دستسازه ها و مجسمه ها و تابلوهای برجسته و نفیسی تشکیل شده که بیشتر به داستان ها و قصه های شاهنامه فردوسی بزرگ ایران جانمون میپردازه و البته بخشی از این موزه به ارزش های مردم شناسی، معنوی و دفاع مقدس اشاره داره. موزه دکتر صالحی با موزه شاهنامه به کلی متفاوته و در اون اشیاء و وسایل زیبا و نفیسی نگهداری میشه که در طول مسئولیت‌های مختلف مسئولین دیگر کشورها به ایشون هدیه دادن. اما دلیل اینکه این هدایا در شهر قزوین و در بخشی از مجموعه صدرالسلطنه به عنوان موزه نگهداری میشه اینه که دکتر صالحی از هموطنان و مسئولین قزوینی ایران جانه و تمام این هدایا رو به این موزه اهدا کرده.
شب‌های کاروانسراها برای خودش عالمی داشته. کهنسالان و ریش سفیدان با تجربه که مسافران این کاروانسرا بودن، برای جوانترها توی حجره‌ها و یا کنار آتیش کاروانسرا می‌نشستن و یا قصه‌ها و داستان‌های جذابی برای بقیه مسافران نقل می‌کردن یا از اتفاقات عجیب و غریبی که در مسیرهای سفرهاشون براشون می‌افتاده تعریف می‌کردن که به جز جنبه تفریحی و سرگرمی حامل پیام‌های اخلاقی و معرفتی هم بوده. به طور کلی کاروانسراها به عنوان مراکزی چند منظوره نقش حیاتی در زندگی اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی مردم ایفا می‌کردند. بازار قزوین یکی از زیباترین بازارهای تاریخی ایران با معماری بسیار جذابیه که به واسطه هنر معماری خیره کنندش پنجره‌ای رو به چشمانداز گذشته رو در برابر چشمان انسان باز میکنه. در حقیقت این بازار میراث تاریخی، فرهنگی و اقتصادی شهر به شمار میره. مهمترین فضاهای بازار قزوین شامل مسجد النبی، سرای سعدالسلطنه، سرای وزیر، سرای قیصریه، سرای حاج رضا، سرای رضوی، تیمچه‌های روباز و سرپوشیده است. بازار قزوین از یادگاری‌های دوره صفوی است که در دوره قاجار به رشد و توسعه خودش ادامه داد و کاروانسراها و تیمچه‌هایی به اون اضافه شد. بیشتر تزیینات این بازار با آجرکاری و کاشیکاری‌های رنگارنگ انجام شده. یکی از نکات جالب این بازارها طاق‌های آجری با ارتفاع زیادشونه که تا به امروز پس از گذشت سالهای زیاد همچنان سالم و استوارن. در بازار قزوین هر بازاری به صنف خاصی تعلق داشت. این بازار تیمچه‌های بسیار معروفی مانند تیمچه‌های دو طبقه سرباز و سرپوشیده، تیمچه حاج سید کاظم چرمفروش، تیمچه رضوی، تیمچه درویش مهدی و تیمچه حاج محمد تقی یزدی رو در خود جای داده. سردر زیبا و کاشیکاری‌های فوق‌العاده تیمچه سرباز که در شمال سرای قیصریه قرار گرفته، چشم هر بیننده‌ای رو به خودش خیره می‌کنه. چیزی که باعث جذابیت این تیمچه شده حجره‌های زیبای اونه که درهای این حجره‌ها ارسی‌های چوبی زیبایی داره و طاق‌نماهاش با طرح‌های متنوعی تزیین شدن. بازاریان قزوین هنوز هم از روش‌های سنتی برای فروش اجناس و جذب مشتری استفاده می‌کنند.